در طی 6 قرن از تأسیس تا فروپاشی امپراتوری عثمانی در مجموع 36 سلطان بر تخت نشستند. تقریباً همه آنها تحت آموزش‌های جدی دینی، نظامی و ادبی قرار گرفته بودند، به جز یک نفر، سلطان مصطفی چهارم. سلطان مصطفی چهارم که تاریخ‌نگاران او را اغلب با صفاتی چون ناآگاه، واپسگرا، ناسپاس، ضعیف و بیکفایت یاد می‌کنند، از ناشناخته‌ترین سلاطین تاریخ عثمانی به شمار می‌آید. او 29مین پادشاه عثمانی بود. به عنوان نخستین فرزند سلطان عبدالحمید اول و عین الحیات کادین به دنیا آمد. زمانی که پس از مرگ پدرش، عمویش سلطان سلیم سوم بر تخت نشست، مصطفی تنها 10 سال داشت. سلطان سلیم سوم پادشاهی آرامخو، خونگرم، مهربان، دلسوز، میهن‌دوست و نوگرا بود. با اینکه فرزندی نداشت، اما برادرزادگانش مصطفی چهارم و محمود دوم را همچون فرزندان خود دوست داشت و بزرگ کرد. به همین دلیل مصطفی چهارم دوران شاهزادگی بسیار آسوده‌ای را پشت سر گذاشت. با وجود تلاش‌های بسیار مادرش عین الحیات کادین، او به آموزش و تحصیل بی‌اعتنایی کرد. به جای درس به خوشگذرانی و لذت طلبی روی آورد و در نهایت تحصیلاتش را ناتمام رها کرد. سلطان سلیم سوم به ویژه باور داشت که باید در ارتش عثمانی اصلاحاتی اساسی صورت گیرد، چرا که دیگر ارتش عثمانی در جنگ‌ها توفیقی نداشت و به ویژه ساختار ینیچری به کلی از هم پاشیده بود. ینیچری واحدهای ویژه‌ای از ارتش امپراتوری عثمانی بودند که در زمان مراد یکم که عثمانی‌ها بخشی از اروپا را در اختیار داشتند تشکیل شد. آن مردها فرزندان گروگان گرفته مسیحیانی بودند که توسط عثمانیان از خانواده‌هایشان جدا شده و به خانواده‌های ترک مسلمان سپرده می‌شدند. بنابراین این افراد مسلمان و ترک تربیت می‌شدند. این افراد بعداً جزو لشکر عثمانی می‌شدند. سلطان سلیم سوم در سال 1793 میلادی با تأسیس نخستین ارتش مدرن به سبک غربی به نام نظام جدید روند اصلاحات را آغاز کرد. اما این نوآوری موجب نارضایتی ینیچری‌ها و شماری از رجال سنتگرای دولت شد و به تدریج موج مخالفت‌ها شدت گرفت. مصطفی چهارم با سوء استفاده از شرایط بحرانی در برابر عموی خود سلطان سلیم سوم ایستاد. کسی که سالها با مهربانی و همچون پدری با او رفتار کرده بود، اما مصطفی در سودای رسیدن به سلطنت با تحریک ینیچری‌ها بذر شورش را پاشید. سرانجام در سال 1807 و به رهبری کاباکچی مصطفی ینیچری‌ها دست به شورش زدند. گرچه سلیم سوم توانایی سرکوب شورش را داشت، اما از خشونت و خونریزی بیزار بود. او ترجیح داد ارتش نظام جدید را منحل کند و در نهایت در 29 می 1807 از تخت سلطنت کناره‌گیری کرد. پس از شورش، مصطفی چهارم بر تخت سلطنت نشست. آن زمان 28 سال داشت. اما دوران پادشاهیش به تضعیف شدید اقتدار مرکزی دولت انجامید. کاباکچی مصطفی و دیگر شورشیان به مقام‌های کلیدی گماشته شدند و سلطان نیز بی هیچ اراده‌ای خواسته‌های آنها را مو به مو اجرا می‌کرد. او کم کم به پادشاهی بی اختیار و همچون عروسکی در دست اطرافیانش بدل شد. به عنوان نمونه کاباکچی مصطفی اجازه نمی‌داد که سلطان شخصاً با وزرا مشورت کند و بسیاری از احکام سلطنتی بدون اطلاع مستقیم مصطفی چهارم صرفاً به امضای او می‌رسید. از سوی دیگر به ینیچری‌ها امتیازهای چشمگیری داده شد، اما مطالباتشان تمامی نداشت. نوعی مصالحه نانوشته میان طرفین شکل گرفت. ینیچری‌ها از آشوب بیشتر دست کشیدند و دولت نیز آنها را به خاطر شورش مورد بازخواست قرار نداد. 14 ماه سلطنت مصطفی چهارم برای استانبول به معنای واقعی کلمه به کابوسی تمام عیار تبدیل شد. طرفداران سلیم سوم و نظام جدید هر کجا که یافت می شدند به قتل می رسیدند. ینیچری‌ها از مردم باج می گرفتند و به راهزنی و غارت دست می زدند. مردم دوران سلیم سوم را به روز و دوران مصطفی چهارم را به شب تشبیه می کردند. چنانکه حتی مخالفان نیز دلتنگ سلیم سوم شده بودند.
در این آشوب علمدار مصطفی پاشا، یکی از سران محلی صاحب نفوذ ناحیه روسچوک که از وضعیت نابسامان دولت ناراضی بود و از سلیم سوم حمایت می‌کرد، با سپاهی 16,000 نفره در ماه ژوئن 1808 به سوی استانبول حرکت کرد. او از روسچوک، شهری در کرانه رود دانوب که امروز روسه نام دارد و در خاک بلغارستان واقع شده، حرکت خود را آغاز کرد. با یورشی غافلگیرانه شورشیان را سرکوب کرد و کاپاکچی مصطفی به همراه دیگر ینیچری‌های شورشی کشته شدند. هدف اصلی او بازگرداندن سلیم سوم از قفس به تخت سلطنت بود. اما این خبر مانند آتشی به دل سلطان مصطفی چهارم افتاد. او که به سختی به تخت رسیده بود می‌دانست که اگر سلیم بازگردد خودش خلع و شاید حتی کشته شود. وی برای حفظ تاج و تخت خود دست به نقشه هولناک زد. فرمان داد تا عمویش سلیم سوم و برادرش محمود دوم کشته شوند. در واقعی که به نام واقعی سلیمیه در تاریخ شناخته می شود، سلیم سوم ابتدا با ضربه شمشیر ینیچری‌ها از پا درآمد و سپس طبق رسم خشن عثمانی برای قطع‌های سلطنتی او را با طنابی ابریشمی خفه کردند. در همان لحظات مأموران برای یافتن شاهزاده محمود نیز به دنبال او رفتند، اما محمود از نقشه مرگ آگاه شده بود. روایت تاریخی مشهور میگوید که او از راهروی مخفی و از طریق بام قصر توپکاپی فرار کرد. با کمک خدمتکاران وفادار خودش را به بخش امنی از کاخ رساند و پنهان شد. وقتی علمدار مصطفی پاشا و سپاهیانش وارد قصر شدند، دیگر سلیم مرده بود، اما محمود زنده بود. مصطفی چهارم که نقشه‌اش با شکست روبرو شده بود، در 28 ژوئیه 1808 از سلطنت خلع شد. درهای کاخ به روی محمود دوم گشوده شد و او بر تخت سلطنت نشست. پادشاهی جوان، تحصیل کرده و در آستانه یکی از پرتلاطم‌ترین تاریخ‌های عثمانی. با وجود خیانت آشکار برادر و فاجعه‌ای که برای عمویش سلیم سوم پیش آمده بود، محمود دوم در آغاز از اعدام مصطفی خودداری کرد. اطرافیان، مقامات و حتی علمدار پاشا او را تحت فشار گذاشتند. می گفتند او خطرناک است، باید حذف شود. اما محمود پاسخ می داد، او برادرم است. تا زمانی که خطری نداشته باشد، نمیخواهم خون شاهزاده‌ای دیگر را بریزم. برای همین مصطفی چهارم را به قفس سلطنتی درون کاخ منتقل کردند. جایی که شاهزادگان پیش از رسیدن به سلطنت یا پس از خلع در آن نگهداری می شدند. با نگهبان، با محدودیت و قطع ارتباط با جهان بیرون. اما مصطفی چهارم مردی نبود که به راحتی از تاج و تخت دل بکند. او هر روز در قفس قدم می‌زد، در فکر فرو می‌رفت و برای بازگشت نقشه می‌کشید. نه تنها پشیمان نشده بود، بلکه همچنان در سودای بازپسگیری سلطنت می‌سوخت. مدتی نگذشت که خبر رسید مصطفی از درون کاخ با برخی از ینیچری‌های ناراضی ارتباط برقرار کرده و آنان را به شورش جدیدی تشویق کرده است. او وعده داده بود که اگر دوباره به تخت برسد، امتیازهای بیشتری خواهد داد. در آن زمان علمدار مصطفی پاشا نیز در اثر انفجار انبار مهمات درگذشته بود و فضای سیاسی شکننده تر از همیشه شده بود. این بار محمود دوم دیگر نمی توانست ریسک کند. درسی که از کشته شدن سلیم سوم گرفته بود این بود که دشمن درون کاخ اگر زنده بماند نابودت می کند. در نهایت با دلی سنگین فرمان اعدام مصطفی چهارم صادر شد. دستور اجرا شد، مانند سنت عثمانی بدون خونریزی بود. او را با طناب ابریشمی به نام کمند خفه کردند. مرگی آرام اما سیاسی و بی بازگشت. مصطفی چهارم در 17 نوامبر 1808 یعنی 110 روز پس از خلع سلطنت در همان کاخی که روزی در آن پادشاه شده بود اعدام شد. پیکر او در کنار پدرش عبدالحمید اول در آرامگاه خانوادگیشان در فاتح به خاک سپرده شد. از سوی دیگر محمود دوم همچون عمویش سلیم سوم پادشاهی نوگرا و دلسوز سرنوشت کشور بود.
در دوران حکومت او یکی از بزرگترین اصلاحات تاریخ عثمانی رقم خورد و با پایان دادن به عمر طولانی و پرآشوب ینیچری‌ها نقطه پایانی بر یک عصر گذاشته شد. نقطه پایانی بر یک عصر گذاشته شد.